امی دو تار داره بند منم که نداره این ساده این مالی هزارجات مثلا ازبک‌ها دنبوره میزنه تاجیک‌ها دنبوره میزنه مردم هزاره این کسه این دنبوره کسه از قدیم تا قدیم مردم هزاره دنبوره میزدیم امی رسم از ما بود عزیزم ما در هزارتاون میشنم اردو نیه بخوانی 20 سال میشه دبل علمیزی ما هستم قد علمیزی میتزاده و رفتم و کار کردیم و یک استاکاری خوب بودیم این دنبرار کسا مو مردم خود هزاره استعمال میکرد ولی یک دونه کلای ایمنی کلای از او کلایی که در کومرا کانی کلا کارن کلای از او کلا درست کرده بود اونا را دیدیم پلوی از او بچه خیلی پسری خیلی رزه بود کوچیک اون میازد ما از او همی دنبریش دیدیم از او هم یاد گرفتیم هم درست فقط درست پلویش بودیم دیگه آمدیم خود یک استاکار بودیم پاکستان هم بوده مثلا افغانستان هم بوده مثلا اینی 11 سال میشه که ما در پاکستانیم هم بلیش کار کردیم افغانستان هم بودیم استاد هم نداشتیم نوار میشتیم همی کاسیت کرده در تایپ میرستیم اما خواندنهای سرور سرخوش، سردار توکلی، آمان یوسفی، میرچمن اینا رو گوش میدادیم طبقی نوار ما ایرا یاد گرفتیم دیگه استاد نداشتیم استاد نبود اینا 4 تار و مثلا 5 تار و 7 تار کسه یا مربوط به ما نمیشه مربوط به ما مردم هزاره فقط ما مردم هزاره کسه یعنی دنبوره ساده میزدی و مثل ما مردم ازبک‌ها تاجیک‌ها البته بقیه تار کس اونا مربوط به ما نمیشه از نگاه رباب و چی کس ما فقط می دنبوره رو بلد بودیم ولی این چیزا که ما ندیده بودیم غیر می دنبوره ولی ما دنبوره جورمونم بر فعلا که تازه دبلی دنبوره می کم بیش واری چیدم ولی از بچهای خود شاگردم دارم یک دو سه نفر ولی بعضی موقعا کسی خرید و فروخت داره بعضی موقع نه دیگه ولی همون تو خوبه دیگه سو میزنم دیگه سر به سر مونم دیگه سامان مثلا چی ندارم دستگاه وسایل برقی چی نداریم فقط یک کلندر و یک اونمو دیریله دکان ما اینی 2-3 سال میشه که دکان واس کردم اونجا یه چوبی توت که هستم اونجا درخت که چپنه درخت مرون میخرم درخت میرم اینجا خوردم باره دستی با تیشه کار مونم ولی خینم بازی تا خشک میشه داو میلم بعد از او کسی 1-2 ماه 3 ماهی زمستان طول میکشه بعد از او تا خود خوب خشک مونه بعد از او داخل از او پاس تراش میزنم و مثلا رگمال میزنم داخل چی بیرون چی هر دو طرف چی رگمال میزنم بازی را دستش جدا کسی تو شما مو باشگاه از جدا میشه خرکی جدا دیسرش هم مثلا از چوبی زردالو از چوبی مثلا شیشم یا چوبای سیب از همین قسم چوبی تودی باشه مثلا که چوب تودی چی باشد نوتک برای از تودای پیر نباشه این دنبوره که است از 200 سال پیش این ثقافتی از ما مردم بوده ولی این باید تا مردم از این میخواه بعدی امو هنری از ما مردم بوده دیگه حالی که بچه ها ما رو میگیره ما که میزنم بیشتر اینجا جمع میشه ولی عشق و علاقه دایی زیاد داره دیگه اینمی یک تاریخ یک فرهنگ یک هنری از ما مردم